سلام دوستای عزیز، امیدوار هستم در هر گوشه و کنار دنیا اینجور و صحتمند باشین. دوستای عزیز، امروز 1 اکتبر است سال 2023 به یادبود شهدای کاج به اصطلاح کس یک برنامه گرفته در ریشن حال در دندنان دیگه، چون امروز فاتحه بود. برنامه دیگه اطلاعیش همی بود که ساعت 5 بعد از ظهر شروع میشه که متاسفانه یک فاتحه بود دیگه، تقریبا یالی 20 کم 6 مخصیام میشه که ما دیگه یالی در پارکینگ ریشن حال هستم دیگه. دوستای عزیز دیگه لطفاً چینل مو رو لایک کن، حمایت کن، سابسکرایب کن دیگه، در ادامه مو رو بیننده باشین. تشکر دوستای عزیز. بار سفر بستند و میخواهند منطقه را ترک کنند، زیرا با باور آنان دیر یا زود از اینجا متواری خواهند شد. چون ششبر یک منطقه زیبا و حاصلخیز هزاره نشین است که هم سالگرد و آن چشم تمام خواهند. نه در حکومت بود، نه در طالب بود، نه ولی بود، نه خان بود، غریب بود، این تمام بود. این دفعه من بطور نکرد، نه خانه کنو باید او برو جای ما خود زندگی نمیشه کار کجا چه تولی نمیشه. من خودشون رو میگه خانه را نمیگه دو بچی کرده خواهد میگه فعلا عمر دیرو میگه رو با در باید خدای نمیشه علمی نظرت باید نمی داره سیموسی محکومه بگه
ما بالا که این روان دیدن نیست باشد مشکلات تشکر و فعلا استفاده نمی‌کنه و مردم خب این معلوم است که وقتی ششبر جز از ما حساب شده کلی که در مسئله زندگی مشخص از زمین مردم حساب شده مردم از ما زندگی حقیقت نداره وقتی تشکر ما باشد و امنیت حساب باشد خب چون شما چیزش خطر باشد تو شاید منطقه ما سوام می‌کنه مثلا باشد بود یک منطقه که بود چند سال پیش که یک حادثه پیش اومد کلی داخل شد 600 خانه خب این احتمال میان نمونه که در ششبر هم قسم شده و منطقه از ما که همی روان دیدامه پیدا کنه همی فشار همی زدن و کندن و به واسپاسی و چور و چپاول و منتقدون درخت و مثلا موتور بردن و دوز و اینا اگر دیدامه پیدا کنه خب مردم مجبور میشه که خب از این بود به یک ساحه زندگی کنه که مالش جانش نامش کم باشه زمانی که احساس هم نکنه خب مردم مجبورن دیگه خب نیست مواجهت می‌کنه کمپینی برای مردم بومی هستند که رای بدیم برای از اینا که وایس تو پارلیمنت هم و 14 اکتبر روز رای دادو است که ما بنی باکس یس میزنیم فقط یس وای ای اس و این که هست وایس تو پارلیمنت فور میشه شما خود معرفی کن و همین برنامه امروز با کدام مناسبت برگزار شده؟ نام از من محسن رضا هستم. برنامه امروز که هستم به خاطر یک سالی شهدای کاج هستم و برای برنامه که هستم و برای مردم کاج که هستم این برنامه را گرفتیم تا که به مردم خود برای مردم علاقه و برای مردم هزینچی آواز مظلوم قوم خود را مردم افغانهای خود را هزاره های خود را برای جهان برسانیم که در غم شما برابر شریک هستیم انشالله که به هیچ وقت تنها هستیم و اموق از درد که شما دارین اموق از بیشتر ما برای شما درد داریم. خب دوست عزیز همین برنامه های از ما زیادتر کسی درباره نسل نو است یعنی به حساب از یا نیو جنریشن نه بله. باز من خیلی ویدیوهایم کسی خیلی انتقادی جورم به خاطر از این من به این اعتقاد هستم که من نسل نو به حساب کسی از فرهنگ از عنعنات از دور شده که متاسفانه کسی خیلی مشکلاتی در بین فامیلان ده به حساب از این که چون وقت آدم در زمان نفهمه واسه خیلی مشکلی جدی به وجود میاد چون به خاطر که من خودم در کشتی هم زیاد کوشش کردم که انگلیسی یاد بگیرم صحیح یاد گرفتم یس نو هاو آر یو این چیزا نه واس اون انگلیسی که اولادهای یاد گرفتن بسیار بالاست ما بخوایم خلاصه همراه اولاد و با اصلاح صحبت کنیم درباره یک موضوع یا یک نصیحت کنیم نه در اون حد نیست فقط در حد خیلی عادی است اینالی متاسفانه که به اصطلاح چون وا انگلیسیش خیلی زیاد قوی شده از اون انگلیسیزم کسته به اصطلاح زیادتر کارهای ساختمانی و شاق هسته یا خواندیم ذهن کش نکده یا نخواندیم باز امی کسته خلاصه کسته باز اینیت برنامه فرهنگی میشه الحمدلله شهر ملبورن خیلی یک ما و شما قوم ها خیلی خوشبخت هستیم همچون برنامه زیاد است که متاسفانه حضور نمونه حالا نیست که اینال من به این مثال کسب دست اولاد گرفتن نمیاد تو میکنم در حالی که مثال بخش نسل نوزمون یک چیزی لازمی واجبیه این تو مسئله را با اسلام متوجه شده چی رقم است برادران که هستن بزرگان از ما کلانای از ما باید که اولادهای خود را برای مختلف ارگانیزیشن های هزاره که ما داریم باید که قد از اونا معرفی کنه بیشتر از اونا معلومات مفت است و ممبرسازی از اونا مفت است و ممبرسازی کنه برای ممبرسازی ایمیل از اونا تلفن نمبر از اونا میگیره و هر برنامه‌ای که ما داریم هر حسابی که داریم برای از اونا ایمیل میشه و از اونا زنگ زده میشه و برنامه‌ها هم هست که اینا رو در پارلمان مبرد چکر پارلمان میگن بعد چکر سیتی رو میگه که اونا رو معرفی مونه فقط ما یک دندنو یا ساوت ملبورن ایست یا ساوت ایست هست بند نباشیم باید که ما شهر رو بفهمیم سیستم قانون رو بفهمیم سیستم حکومت رو بفهمیم که حکومت کدام حکومت به چی کار میکنه مثلا نشنال اسمبلی است پارلمان میگیم و مثلا ویکتوریا هست از این هست کانسل کارایش چی هست و به او برنامه ها که ما شریک شدیم از بعد ما میتونیم بفهمیم ولی اگر ندیم بس پس میگم
به خاطر از اینکه سطح زبانی از مو نه به اصلاح مو شما نمیتونی انگلیسی یاد بگیری نه، یعنی به خاطر که اولادهای ما میتونه زبان مادری از مو یاد بگیره. به طور مثال تو چی کارهایی کده که همراه اولادهای خود کوشش کده که اونا بتونه زبان مادری فراموش نکنه. ما برای نمزی برنامه‌های هزارگی ممکن تا که مثلا از فرهنگی قومی خوره، از برادر از اونا زبان خوره، تمرین منه، قصه منه و از احادیثایی که قد از ما شده، از معلومات تواریخ ما خبر میشن و از چیزهایی که مثلا در درس اسکول نیه اینجی و او چیزها را ما میتونیم که از ایونتس در میتینگ ها و این چیزها با چی شد و کوشش کنیم که هستن برای درس هزارگی دری که هستن برای ویسی مردم های 11 و 12 یک روز هستن که از طرف درسگاه از طرف اسکول کالجز روز مهم است که میتونه روزهای ساتردی همون کلاس های دری زبان را بگیرن میتونه دیگه این چیزا را باید فراموش نکنیم. خب بسیار خوب، واقعا کسا من خیلی خوشحال هستم که تو زمین نظر از ما موافق هسته که به هر طور امکانی باید ما کوشش کنیم نسل نو ما این برنامه باید که متاسفانه نون حالا حضور نداره دیگه گفتنی شما هست که نون حالا در آینده بخیر این برنامه حضور پیدا کنه خانه همراه ما زبان مادری صحبت کنه در مکتب فارسی درس بخونه که از ما شما به اصطلاح فاصله نداشته باشه در فرهنگ از برنامه بفهمه. خب تشکر دوست عزیز. یک کاره میخواستم بگم هر قوم که فرهنگ خود فراموش کنه آینده خود خراب کنه و هر قومی که زبان و فرهنگ خود فراموش کنه آینده خوبی نداره. مثلا دیگه کسایی که میخواد آینده خود داشته باشه فرهنگ خود را، قوم خود را، هموطنان خود را باید جور از جور یک دیگه گرفته پیش بریم. بازم چون همین پروژه یوتیوب از ما زیادتر فوکس از ما فقط مثل نسل نوسته باید یک کار کنیم چون من همیشه که خیلی ویلوها برنامه ها جور کردم باید تاثیرش مثبت نباشه چون ما شما در این جامعه زندگی نید خاص به عنوان یک شهروند از شما نظر خصوصی خواهیم که خلاصه کسا شما نقطه رو متوجه کنیم در این مسئله زیادتر توجه کنیم و چون به اسلامی کار شما یا برنامه امروز شما به اسلام انتخابات است نه؟ بله، رفرندم و از این انتخابات کسا شما به اسلام طریقه رایدهی را خیلی از قوما یا کسایی که نمیفهمه یا انگلیش نمیفهمه نه همون طریقه چی رقم است؟ خب برای روز این از سر صبح شروع میشه پری پولینگ که میگه برای چند روز روز 14 اکتبر 14 اکتبر آخرین روز است یک کاغذ داده میشه برای شما فقط از شما یک سوال مونه آیا مردم بومی را حق داده شود در وایس پارلمان یس اور نو که ما هزاره و ما مردانه ها همه میگیم بله یک ابوریجینال پیپل فقط یس میگیم یس وای ای اس باز یعنی فیصله هم در مراکز رایدگی در کجاها هست؟ این مربوط به مختلف جاها داره هر علاقه که هست از خود 10 تا 12 اسکوله های قریب که هست در آنلاین هم توب میتونیم که اونا هست دیگه وقت میتونیم در اسکوله باریم رای خود بدیم و از دینجران که هست استرد پارک هست استرد رود نمونجا که میدان والیبال هست تشکر دوست عزیز اگر شما اگر خودم مستنید تشکر بس آباد باشین هر جای باشین خوش باشین. دوستای عزیز ما با خود آقای نویان ارزگانی داریم. سلام میشه خود با دوستان معرفی؟ من ارزگانی هستم چه ما برای همه دوستا آشنا باشد کارهای فرهنگی و امروز درباره مراسم گرفتیم درباره از همین قتل عام ها و تاج و شهدای اخیر ارزگان. آقای نویان من در بک‌گراند هست خلاصه کتابا رو می‌گم باز چون شما یک بسیار آدم فرهنگی هستید همین به اصطلاح میشه تو توضیحات بدی از چی کتابایی که ما در اینجا داریم کتابای حمایش بین المللی ارزگان است با کتابای آرشیفی که از آرشیف لندن اونا در چاپ است در زودترین وقت مثلا
در اون قرار میگیره. فعلا کتابایی که ما از نمایش بین‌المللی ارزگان اینجا داریم و نامش نمایش بین‌المللی ارزگان رابطه با اتفاقات ارزگان و هزاره هاست و اینا 5 جلد می 5 جلد 150 دلار قیمت کردیم که با فروش بره برای کتاب‌های بعدی آرشیفی که توسط حاج محمد بزرگی در لندن جمع‌آوری شده و به چاپ برسه. اینجا امیدوار هستیم که مردم همراه ما همکاری و کمک کنند. باید گل بهار نمی شود. باز این کتاب در فارسی است یا در انگلیسی؟ این کتاب فعلا ما اون که از آرشیو لندن میگیریم خود در انگلیسی است، فعلا در فارسی چاپ میکنیم، در ترجمه و چاپ میکنیم در ایران و کتابایی که الان اینجا داریم کتاب همایش ارزگان به فارسی است و 40 مقاله است. کلا دکترا و متخصصین را روش کار کرده، مقالات بسیار معتبر و با مدرک. ما واقعا میخواییم که یک نظر از شما بخواهیم. واقعا کسی چون در بین جامعه هستین، در بین مردم هستین. من خود واقعا کسی 1 سال پیش به اصلاح کسی امیر دولت‌های خود به اسلام متوجه شدن. متاسفانه اینا کس فارسیش از یاد رفته و ما سطح انگلیسی از ما قدر بالا نرفته. یعنی ما یک مشکلی کلان میدانم و امی کس آقای نایل ببخشین دمی کمونیتیسم و علل خصوص جامعه امی فرهنگی ملبورن واقعا کس اینمی روزای اینا کس بخشی هست واجب است که در این برنامه شرکت کنه. واقعا بسیار یک نعمت بسیار بزرگ است. متاسفانه امروز چنانچه که ما شما حاضر هستیم، یعنی یک نسل نو در این مثال که بچه در 12 ساله باشه متاسفانه علمی در نظر میگیریم واقعا کس وقت که اولاد ما در زبان از ما نفهمند ما چطور بتونیم که ما فرهنگ ما ما پشت سرم اینجا یک مطلب هست نوشته ملتی که تاریخ خود نداند محکوم به تکرار است. ما جامعه ما در طی 40 سال کارهای را انجام دادن. متاسفانه قسمت تاریخ ما فعالیت نکردیم، در صورتی که مردم ما هزاره ما متمدن ترین مردم و پرکارانی تاریخ که مردم ما داره هیچ کس نداره. صاحب تمدن شرق میتونیم دارن، صاحب تمدن بلخ و مامی هستیم. پس بناهن ما با تاریخ تا زمانی که مراجعه نکنیم و تاریخ این گونه که تا سر ما تکرار شده و تکرار خواهد. پس بنابراین ما هم خود ما بیاموزیم و درس بگیریم از تاریخ برای اولادهای خود. تو زمانی که یک اولاد یک درس و انگیزه تاریخی را که حس میکنه و میتونه که راه که ما رفتیم و نمانیم کلا و اونا میتونه ادامه بده. تاریخ چیزی است که مسیر انسان را به سمت انگیزه ادب خلق میکنه و انسان تاریخ است که آدم را میسازد. از موضوع دور نشویم. زیادتر ما ویلاگ‌ها جور کردم همراه اولادهای خود. سری دوستا قوم انتقاد کردم که واقعا تایم بخش اولاد خود زیادتر بله خلاصه کسی در کلاس‌های آنلاین فارسی شامل کنه در مکتب‌های که روز شنبه است. این دیت برنامه بله زیادتر به اصطلاح کس امضور رقابت‌هایی که به اصطلاح مادی است چیز لحاظ موتر و خانه و این چیزا امور کم کنه. امور رقابت رو باید مثال کسی در زمینه تحصیل از اینا در واقعا کسی در افغانستان کس نان خوردن خونه داره. ما شما به این مثال کسی به اصطلاح اینترنت داره، اسکایپ داره. من اولادهای مثال از ایران درس میده درس فارسی اما معلمش بسیار در هزینه کم به اصطلاح استاد دانشگاه است. یعنی در نظر از ما منظور رقابت‌هایی که ما شما ما با موضوعات جزئیات من نمی‌خوایم بگم. ما هدف از ما فقط تاریخ است. در قسمت تاریخ که آگاهی که ما دارم تا ملتی که تاریخ خود را مسیر خود را پیدا نکنه، تاریخ خود را آگاهی نداشته باشه و مسیر خود ادامه دادن نمیتونه. تشکر از برنامه شما. سلام. Not only in the Kaj attack, but before and after. قبل از اینکه برنامه را آغاز کنیم یک لحظه خاموشی را به یاد شهدان، نه تنها به یاد شهدان کاج و شهدان پیش از آن و بعد
خودتان اختیار میکنیم. نرسیدیم از اینکه خود حمایت کنیم و باید دیگر شانه به شانه کار کنیم. While you're reflecting during the moment of silence, please make a pledge on how you as an individual can make a difference on this path towards progress and justice. Thank you, everybody. I think it's important to mention that we have heard that the Afghanistan ambassador, His Excellency Wahidullah Raisi, was in town and we had extended an invitation for him to join us tonight. Although he couldn't make it. عزیز با خود آقای جان گلزاری داره. نش آقای گلزاری با دوستان خود معرفی. سلام خدمت قوم عزیز، دوستای عزیز سرتاسر جهان. نام از ما جان گلزاری است. خب آقای گلزاری، من میخوام بسیار یک نکته مهم اساسی را خلاصه اشاره کنم که بخش نسل آینده ما خیلی مهم است. چنانچه که داخل برنامه‌ها که من شرکت کردم، و تشکر از شما که خلاصه کس مصاحبت دیدیم و امروز واقعا خود شما میبینیم، شاهد هستیم که هر کدام ما مثال کس اولاد داریم. من خودم معذور هستم چون به خاطر که من مثال کس یک مراسم فاتحه رفته بودم دیگه، چون خیلی ناوقتم رسیدم دیگه ما نتونستم اولاد رو همیشه میرم، چون این برنامه از نظر از ما بخش نسل آینده ما واجب است. وقت که ما باید فرهنگ و کلتور و در زبان بفهمیم که متاسفانه شاید هستیم که بغیر آقای محمدی بچه‌ش هست دیگه کس نیست. یعنی خیلی خلاصه کس به اصطلاح از این مسئله من رنج میبرم. اینا واقعا کس به اصطلاح امون نسل آینده ما از فرهنگ از ما از کلتور ما دور شده و اونا کس انگلیس بسیار ترقی ده و ما انگلیسی از ما متاسفانه یادم نمیگیره و ترقیم نه. این یک فرق بسیار زیاد بین ما و اولادهای ما پیش آمده که به اصطلاح در زبان یک نمی‌فهمیم. از نظر ما خیلی بسیار خلاصه هست که فاصله بزرگ و این خیلی خطرناک به وجود میاد. آیا شما در نظر ما موافق هستین چون شما در بین کلمه چی هستین؟ این به اصطلاح که ما در برنامه اولادهای ما شرکت نمیکنه، همراه نسل آینده کار نمیکنیم، این چی ضررایی داره؟ بله. آره خب ما نظر شما کاملا موافق هستم که این روز میگم متاسفانه که اولادای نی نسل نو نی هستن، اما که ما از ما فاصله میگیره و ما کس از مردم از ما دور میشه و از فرهنگ و کلچر خو از اجداد خو ناخبر هستن. واسه بار از ما بگیم هزاره مگه ورس هزاره، اگه بگیم هزارگی یا کس افغانستان مگه ورس ده نه دیگه. این کس بسیار مهم است که نسل نو را کس ما پیغام بهش برسانیم از فرهنگ، کلچر، زبان. روزایی که مهم است فرض مثلا امروز دیات بوده 25 سپتامبر گرفته، 25 سپتامبر کس 1893 که روز قتل عام هزاره بوده. دیگه بسیار روز مهم است که نسل نو خبر شده و نسل نو کسی بعد آورده را بعد مبرا. اگر ما اونا را خبر نگدیم اونا هم که دنیا میتو بوده گل گلزار بوده دیگه این چیز نشینیم دیده. و امروز اگر ما بفهمیم که اونا کسی فرهنگ و کلچر، زبان و اجداد و مردم و تاریخ و کسی هزار چیز آگاه باشد، اونا میتونه که او را کسی پیش ببره. و اگر این کار ما نکنیم بفهمیم که ما فیل شدیم. ما کسی صحیح مردم خیلی آوردیم، آیال خیلی آوردیم، اما
مردم همو نسل از ما بین موره نسل از ما کسته همو تک نفر کسایی که خارجی پیدا میشه و خارجی که شراب مخوره و میگشته و لیله میگرده دیگه خلاص. اما کس نسل از ما کسته و باید تلاش کنیم که زبان، فرهنگ، کلچر، دین و مذهب و اجداد و تاریخ کلی چیزایی باید اونا کس بفهمه و خبر شده. آره تشکر. I'd like to ask and introduce Ms. Shikufa Mazari on the stage, who has prepared a poem to share about the grief from the Kaj attack from the perspective of a young person, a young student here in the Australian Hazara diaspora. Please put your hands together for Shikufa. Ladies and gentlemen, esteemed guests, good afternoon. I'd also like to start by acknowledging the traditional owners of the lands in which we meet here today. As an Indigenous person of a different land, it's important for me to acknowledge the Indigenous owners of the land in which I'm privileged to call home. My name is Shikufa, and today, as we gather to commemorate the anniversary of the horrific attack on the Kaj Education Centre in Dashtibanchi, Kabul, I stand before you as a member of the Hazara diaspora. Growing up in Australia, away from Afghanistan, I often find it incredibly challenging to express the depth of my grief for the victims of the ongoing targeted attacks on the Hazaras, and more broadly for my community that has borne the weight of such pain in many years. I've attended many events like this in the past years, tragedy upon tragedy, commemorating the death of thousands of Hazaras, school kids, travellers, mothers, fathers, peaceful protesters, mothers in labour with their unborn infants, entire families, mosque goers, wedding guests, and other innocent people. I recognise the extremely privileged position I hold as a Hazara person who has never closely been affected by the Hazara genocide. I've prepared a poem to present to you all today that I think encompasses the story of many young Hazara people in the diaspora like myself, who have been brought up away from our ancestral lands and bear the weight of immense survivor's guilt. In the stillness of the library, I find solace. My retreat, after lectures and learning in the hollowed halls, I sit, with assignments awaiting a world of my own to unfold, into books, into knowledge, opportunities of gold. Amidst the pages and the hushed whispers of study, I pause to explore the digital world of Instagram, where moments did pour. Friends' selfies, outfits and feasts, and cherished pets too dear. Live snapshots unfold, all vivid and clear. But this day, a different story unfolds before my gaze. A news station's post, a targeted strike, a world ablaze. A girls' education centre, a sanctuary of dreams. A girls' education centre, a sanctuary of dreams. Nestled in Dashtibanchi, where brave Hazara hearts aspired, now shrouded in darkness. It's not what it seems. My body goes numb, waves of dread engulf, crashing in. My body goes numb, waves of dread engulf, crashing in. These emotions are all too familiar under my skin. Another Hazara attack, a relentless and cruel game. Another Hazara attack, a relentless and cruel game. I scroll and scroll, searching for answers, burdened by shame. My assignment looms, its due time drawing near. My assignment looms, its due time drawing near. But how can I focus with this grief so severe? The images, they haunt me. The images, they haunt me, bloodstains on my screen. The images, they haunt me, bloodstains on my screen.
young lives cut short in a world so cruel and obscene. Girls cry out in anguish, parents' hearts in shards. Girls cry out in anguish, parents' hearts in shards. A Hazara mother's grief in her cries hit hard. As she learns her dear daughter is a victim of despair, as she learns her dear daughter is a victim of despair, her dreams now shattered, lost to the merciless air. A father pleads with his daughter, lifeless in his arms. A father pleads with his daughter, lifeless in his arms, begging her to wake up, to flee from harm's alarms. A small child watches, eyes wide in dread. A small child watches, eyes wide in dread. His big sister wounded, lies cold and dead. His big sister wounded, lies cold and dead. In hospitals, parents seek faces they couldn't see. In hospitals, parents seek faces they couldn't see. Daughters' identities erased, a cruel reality. A Hazara mother at home receives the news, she faints. A Hazara mother at home receives the news, she faints. Her dreams for her child met with relentless constraints. So many Hazara families in mourning, dreams torn apart. So many Hazara families in mourning, dreams torn apart. The grief, a heavy burden, etched into each heart. How can I explain to my tutor the heavy weight I bear? How can I explain to my tutor the heavy weight I bear? That my assignment lay forgotten in the face of such despair. That I am paralysed by grief in a distant, safer land. That I am paralysed by grief in a distant, safer land. As my people are attacked, their fates by others planned. For the crime of being Hazara, their features marked as a sign. For the crime of being Hazara, their features marked as a sign. Their thirst for knowledge, a threat to those who malign. They were targeted for being Hazara, their identity clear. They were targeted for being Hazara, their identity clear. Central Asian features, a sign they couldn't wear. Their thirst for knowledge, courage and grace. Their thirst for knowledge, courage and grace, deemed a threat by those who sought to erase. Survivor's guilt consumes me in this haven far from woe. Survivor's guilt consumes me in this haven far from woe. While they face the darkness, I bask in daylight. For the Hazara schoolgirls' lives cut too short, I'll continue my education for their hopeful fort. In their memory, I'll strive to learn and grow. In their memory, I'll strive to learn and grow, to honour their dreams in the diaspora's glow. Remember, dear Hazara youth, to delve into history's pages. Remember, dear Hazara youth, to delve into history's pages. To understand that these attacks are but echoes of Abdurrahman's genocide. When 62% of our kin were lost, enslaved and forcibly displaced, a painful legacy that haunts us still, shaping our lives today. Young Hazaras, delve into history, grasp your past. Young Hazaras, delve into history, grasp your past. These attacks are the echoes of a legacy that fights to last. Abdurrahman's genocide, a chapter of our pain, but now in these safe lands we call home, let our pride regain. Our culture born from suffering speaks of resilience so true. Our culture born from suffering speaks of resilience so true. Our traditional foods shaped by starvation's cruel debut. Our music, a haunting melody of anguish and might. Our music, a haunting melody of
haunting melody of anguish and might, our leaders like Baba Rosadi fought for our right. In these lands where our Hazara identity is not a target, and we thrive. In these lands where our Hazara identity is not a target, and we thrive, let us stand tall with dreams that forever strive. Embrace opportunities, work and study hard. Take a stance. Embrace opportunities, work and study hard. Take a stance. With pride in our identity, we'll conquer any circumstance. As Hazaras we rise, resilient and strong. As Hazaras we rise, resilient and strong. In the face of adversity, we'll right the wrongs. Our pain is a testament, our history, our guide. Our pain is a testament, our history, our guide. In unity we'll conquer, side by side, worldwide. In unity we'll conquer, side by side, worldwide. Thank you. Thank you, Shukla Fajan. Emotive, strong emotive words spoken out of a place of true pain and guilt, and I share in that survivor's guilt, and I'm sure many of us, if not all of us here, do. So let's use that energy, let's use that emotion towards something constructive and do away with the traditional way of doing things.